صحبت هایم درباره خبر آمله بودنم. با سلام و احترام خدمت تمام شما بیننده های عزیز، آرزو میکنم در هر کجا که هستین خوش و آرام و صحت و سلامت باشین. بازم شما را خوش آمدید میگم به یکی از ویدیوهای دیگر از چینل ما. تا پایان با ما همراه باشین. مطمئن هستم که همتان به صفحات اجتماعی دسترسی دارین و هر روز خبرهایی که در صفحات اجتماعی دست به دست میشن نیز آگاهی دارین. این بار موضوعی که ما انتخاب کردیم درباره لیما امیری هست. لیما امیری دختر خانم جوان و کارمند تلویزیون طلو. لیما امیری که از سن 10 سالگی کارمند تلویزیون طلو بود. در برنامه های کودکانه مجری بود و برنامه ای که لیما امیری را برای تمام جهانیان آشنا ساخت برنامه هوای تازه بود که با غلام سخی کار میکرد. لیما دختر خانم موفق توانست که نام خود را در تمامی خانه ها پخش کند و اطفال در آن زمان تا اینکه برنامه لیما را نمی‌دیدند، نمی‌خوابیدند و نه هم تلویزیون را خاموش می‌کردند. لیما امیری فعلا در تلویزیون طلو در برنامه آدینه روز کار میکند. خبرهایی که فعلا درباره لیما امیری در صفحات اجتماعی دست به دست میشوند و غوغا برپا کردند، خبرهایی از درباره عامله بودنش. لیما خودش مجرد هست، چطور میتواند عامله بشود؟ داستان عاشقانه لیما و پامیر کاکر چند وقتی است در صفحات اجتماعی ما بیننده هستیم و میبینیم. لیما در این باره حرفی نگفته است، اما درباره این که خبرهای درباره عامله بودنش پخش شده، لیما امیری خودش نیز صحبتهایی داشته. در نخست میخوایم براتون بگویم که موضوع عامله بودنش چی است. عکسهایی از لیما امیری در صفحات اجتماعی دست به دست میشدند که گویا شکم او بزرگ شده است و این خبر را تمامی کسانی که در صفحات اجتماعی هستند ربط دادن به عامله بودن او و گفتند که لیما مجرد هست، چطور میتواند عامله شود و پدر فرزند او کیست؟ خیلی از دوستان این خبر را تاکید کردند به خاطر از اینکه لیما چند وقتی هست از برنامه های طلوع گوشه نشین شده و در برنامه ها زیاد حاضر نمی شود، ولی لیما خودش این خبر را رد می کند و در ویدیوی جدیدی که در صفحه خودش پخش کرده درباره عامله بودنش گفته است. لیما میگوید این بار اول نیست که لیما را چنین حرفایی میگویند. صحبت های لیما درباره عامله بودنش آماده است که با هم یک جا میبینیم. فالوورای عزیز سلام و وقتتون بخیر. خدا کنه روزای خوب و خوش داشته باشین و از ساعت کامل برخوردار باشین هر کجایی که هستین. ما در این روزا بعض از پیام ها دریافت میکنم از دوستای بسیار خوب، همیشه به فکر ما هستن، به تشویش هستن از مردم عزیز و نازنین. بسیار واقعا خوش میشم که بعض اوقات متوجه میباشن که یک سلسله صفات اجتماعی است که موضوعات دروغین و موضوعات حق ناقص مثل همیشه پخش میکنن. فایدهشان است دیگه، میخواین که ویوی زیاد بگیرن و توجه مردم جلب کنن و بعض کسا هم که ذهنشان کار نمیتون باور میکنن. طبعا دیگه خواستم که موضوع رو بر شما صاف و روشن بسازم، گرچه دوست که زندگی شخصی داره و زندگی شخصیش مربوط خودش میشه، ولی بازم چون دوستا و عزیزا خواهش کردن که این موضوعاتی که هست که گویا ما عامله هستم، بازم چون دوستا و عزیزا خواهش کردن این موضوعات کلش موضوع اقناق هست و به نظر من قدر چیز بسیار جالب نیست که همگی برن در سوشل میدیا فلانه عامله دار است، فلانه آرسی کرده، ولی از خدا، از برای خدا. کم مشکلات از دمی وطن ما افغانستان، کم موضوعات است که ما دیگه کار نداریم، فقط بریم در زندگی مردم مداخله کنیم که کی آرسی میکنه، کی عامله دار میشه، ولی از خدا بس کنیم. البته این حرفای ما فقط به کسایی است همیشه پشت این موارد میچسبن و همیشه دوست دارن که دیگرا را اذیت کنن. خب زندگی انسان ها هست، تفاوت بعض اوقات میایه، انسان چاق میشه، لاغر میشه. به این مانه نیست حرفای حق و ناحق و یا دروغ این موضوعات باور نکنین. و من تشکری میکنم از تمام نازنین هایی که همیشه من را حمایت میکنن، به فکر من هستن، مسیج های بسیار خوب ارسال میکنن. من هم واقعا کوشش میکنم تا بهترین باشم برای شما. و با تشکر که تا به حال با ما همراه بودین. شب روز خوش بر همتون آرزو میکنم. شاد و موفق باشین. بیننده تمامی ویدیوهای ما باشین. وقت خوش. خداحافظ.